آیا تا کنون زنی رو دیدی که در دنیای اجتماعی که زندگی میکنه از زنانگی خود فرار کنه و یا دختری که به جای پذیرش خود آرزو کنه مرد باشه؟ دایانا به چیستاکست خوش آمدید. درود بر شما همراهان همیشگی. امروز به بررسی مفهوم عقده دایانا میپردازیم که برآمده از آشفتگی جنسیتی و آرزوی سرکوب شده بسیاری از دختران و زنان جهان است. اصطلاح روان اسطوره‌ای که از دل یکی از اساطیر روم و یونان باستان برمیخیزد. دایانا در اساطیر روم همان الهه آرتمیس اساطیر یونان است. ایزد بانوی شکار، حیوانات وحشی و ماه، دختر زئوس و لتو. هنگامی که لتو به دلیل خشم هرا ملکه خدایان نتوانست جایی برای زایمان پیدا کند، تنها جزیره شناور دلوز او را پذیرفت. پس از 9 روز درد، لتو نخست آرتمیس را به دنیا آورد و شگفت انگیزتر این که آرتمیس تازه متولد شده بلافاصله به مادرش در زایمان برادر دوقلوی خودش آپولو کمک کرد. این آغازی بود برای نقش او به عنوان حامی زنان در زایمان و نمادی از قدرت زنانه. اما او شاهد رنج مادر بود. از زئوس پدرش درخواست کرد که همیشه باکره بماند و هرگز ازدواج نکند. زئوس به او کمان و تیر، گوزن‌های طلایی و شکارچیان همراه داد. او به جنگل‌ها و کوهستان‌ها رفت، دور از شهرها، دور از مردان، دور از قواعد جامعه. هیچ مردی حق ورود به معبدش را نداشت. دختران جوان خود را وقف او کردند و سوگند می‌خوردند که باکره بمانند. آرتمیس با لباسهای کوتاه شکاری، کمان به دست، در طبیعت وحشی می‌دوید، نمادی از آزادی، قدرت، استقلال از مردان. وقتی رومیان این الهه یونانی را پذیرفتند، نام آرتمیس را به دایانا تغییر دادند. دایانا الهه شکار طبیعت وحشی و ماه بود. همواره با تیر و کمان طلایی خود در جنگل و دشت‌ها به گردش می‌پرداخت و از حیوانات وحشی محافظت می‌کرد. دایانا الهه بکارت بود و با گروهی از نیمف‌های همراه خود می‌توانست در وحشی ترین مناطق طبیعت با آزادی کامل زندگی کند و تمام مردان را از حریم خود دور نگاه دارد. الهی که از زنانگی سنتی فرار کرده و هویتی مردانه، شکارچی، جنگجو، مستقل برای خود ساخته بود. آرتمیس با تاج هلالی تصویر می شد و نورش شبها راهنمای مسافران و شکارچیان بود. او عاشقانه‌ای با اوریون داشت که به ناکامی منجر شد. او یکی از 3 عزت‌بانوی باکره است. نام دایانا از ریشه هندو اروپایی دی گرفته شده به معنای درخشان و دایانا به معنای الهه نورانی و درخشان می باشد. در خصوص واژه آرتمیس ریشه اون دقیقاً مشخص نیست، هرچند گمان می رود به تمدن‌های پیش از یونان باستان برگردد. و اما در روانشناسی اصطلاح روان اسطوره‌ای عقده دایانا، این عبارت در نظریه روانشناسی فردی آدلر و پیروانش در توضیح آرزوی سرکوب شده زنی که می‌خواهد مرد باشد مطرح شده است. آدلر، روانشناس برجسته اتریشی و بنیانگذار روانشناسی فردی که در اوایل قرن 20 این مفهوم را مطرح کرد، به مسائل هویت و احساس حقارت توجه ویژه‌ای داشت. آدلر معتقد بود که عقده دایانا به آرزوی سرکوب شده زنی اشاره دارد که در آن شخص از جنسیت خود گریزان است و می‌خواهد به جنس مخالف خود تبدیل شود. این آرزو نه از روی تنفر از خود، بلکه از احساس ناسازگاری عمیق بین جنسیت بیولوژیکی و هویت درونی ناشی می‌شود. آلفرد آدلر در مفهوم عقده دایانا از اصطلاح تعرض مردانه استفاده می‌کند. این عبارت به گرایش در فرد اشاره دارد که در آن زن از جنسیت زیست شناختی خود گریزان است و به طور ناخودآگاه می‌کوشد تا نقش‌ها، ظاهر و ویژگی‌های جنسیت مخالف مردانه را اتخاذ کند. این رفتار به عنوان یک مکانیزم روان رنجورانه و یک اعتراض به نقش جنسیتی تعیین شده برای خود تفسیر می شود. به بیان ساده تر،
این فرد با پس زدن زنانگی خود و تلاش برای به دست آوردن قدرت و جایگاه اجتماعی تلاش میکنه اون قسمتی از اجتماع که به مردان نسبت داده شده به دست بیاره. تئودور ریک، روانکاو مشهور، معتقد بود که این عقده میتواند ناشی از تجربیات دوران کودکی باشد. زمانی که دختری احساس میکند پسر بودن در خانواده یا جامعهش ارزش بیشتری دارد. او میگوید گاهی دختر هویت مردانه را نه به دلیل بیماری روانی بلکه به عنوان راهی برای کسب قدرت و آزادی برمیگزیند. نقش روانشناختی آرتمیس به عنوان کسی است که در فرایند زایمان و تولد نقش دارد اما خود هرگز تجربه مادری را نداشته. کولمن در 2015 توضیح می‌دهد که عقده دایانا به یک زن اشاره دارد که به داشتن ظاهر، پوشش و سیمای مردانه تمایل پیدا می‌کند. این زنان معمولاً از فعالیت‌های سنتی زنانه اجتناب می‌کنند و به ورزش‌های رسمی شکار یا مشاغل سخت علاقه دارند، دقیقاً مانند دایانا که به جای ماندن در کاخ به جنگل رفت و شکارچی شد. باکرگی دایانا یا آرتمیس و الهگان شبیه او اشاره به دوره‌ای دارد که مردان در پی کنترل زنان و قدرت زایندگی زنان برآمده بودند. در آن دوره بزرگترین دغدغه جوامع یک جانشین که در شهرهای کوچک زندگی می‌کردند کنترل افزایش جمعیت و اساساً برقراری رابطه جنسی با زنان بود. آرتمیس یا دایانا نگاه سنتی به زنانه را تغییر داد و چگونگی سبک زندگی را متحول کرد. مریدا، شاهزاده شجاع پیکسار، وارث راستین کهن الگوی آرتمیس یا دایانا است. همان گونه که دایانا نماد استقلال، مهارت در تیراندازی و پیوند ناگسستنی با طبیعت بود، مریدا نیز با کمانش به نبرد با سنت‌های دست و پاگیر می‌رود. او برای نجات یافتن منتظر هیچ شاهزاده‌ای نمی‌ماند و خود قهرمان داستان خود می‌شود. این شخصیت حلقه اتصال حیاتی بین حکمت اسطوره‌ای و نیازهای فرهنگی جهان مدرن به شمار می‌رود. واندر وومن نیز به عنوان یک اسطوره مدرن مستقیم از اله دایانا الهام گرفته شده است. این ابرقهرمان با سلاح‌های نمادین خود، نیارا، دستبندهای نشکن و کمند حقیقت در دنیای امروز مبارزه می‌کند. او نه تنها در میدان نبرد بلکه در عرصه‌های اخلاقی و اجتماعی نیز برای عدالت می‌جنگد. هر دو شخصیت، مریدا و واندر وومن، کهن الگوی الهی جنگجو و حامی در قالب نوین بازآفرینی می‌کنند. با شکستن قالب‌های کلیشه‌ای، شاهزاده‌های منفعل گذشته چون سیندرلا، سفید برفی، زیبای خفته که نجات با حضور مرد و حمایت او ممکن است، این قهرمانان زن به دختران امروز می‌آموزند که می‌توانند همزمان قدرتمند و دلسوز باشند. آنچه از این اسطوره‌ها فرا می‌گیریم خود اتکایی، خود باوری و شجاعت است و زندگی زنان فقط در مادر شدن و همسر شدن خلاصه نمی شود. و اما دایانا در آسمان. در سال 1897 ستاره شناسان سیارکی را در کمربند بین مریخ و مشتری کشف کردند و نام آن را دایانا 78 گذاشتند. همچنین در ماه دهانه‌ای به نام دایانا وجود دارد، نشانی از پیوند دیرینه این الهه با ماه. حتی در آسمان دایانا هنوز در سرزمین خودش ماه حضور دارد. حالا تو برایم بگو، آیا تا کنون این تجربه را داشتی که به خاطر فشارهای سنتی و اجتماعی مرزسالارانه احساس کنی که در بدن اشتباه زندگی کردی؟ آیا دایانا الگوی مناسب برای استقلال است یا فرار از واقعیت؟ از تجربه‌ات برایم بنویس و این ویدیو رو برای دوستانت ارسال کن. دکمه سابسکرایب و زنگوله رو فعال کنید تا برنامه بعدی رو از دست ندید. در برنامه بعدی به اصطلاح روان اسطوره‌ای میپردازیم که ترس و هراس غیر منطقی رو بیان میکنه. از دل افسانه‌های یونان باستان برمیخیزه. تا درودی دیگر، بدرود.